خنده بر هر درد بی درمان دوا نیست. اونایی که فیلم اسماعیل رو دیدن میدونن. سلام، چطورین؟ من کیمیام، به منطقه من و کانال خودتون خوش اومدین. امروز میخوایم بریم سراغ فکت های فیلم اسماعیل 1 و 2. مرسی که کانالمو سابسکرایب میکنین. خب آماده این که به دنیای فکتای ترسناک و وحشتناک سفر کنیم؟ هر دو قسمت فیلم اسماعیل به کارگردانی آقای پارکر فین هستش. فیلم اسماعیل 1 داستان دکتر روز کاتر رو روایت میکنه، یه روانپزشک که بعد از مشاهده یه حادثه ترسناک در یکی از ملاقات‌هاش با بیمارش دچار بحران روانی میشه. این تجربه اونو به دنیای وحشتناکی میکشونه که واقعیت و خیال رو به هم میزنه. اون متوجه میشه که یه موجود شیطانی به نام نفرین داره روش غلبه میکنه و این نفرین باعث میشه که با ترس‌های عمیقش روبرو بشه. این تلاش میکنه با داستان ترسناکش به موضوعاتی مثل آسیب‌های روحی و تلاش برای کنترل ذهن هم بپردازه. I've seen it too. You have it? حالا قسمت دوم اسماعیل با شخصیت اسکای رالی شروع میشه، یه ستاره پاپ که اونم با این موجود شیطانی نفرین داره دست و پنجه نرم میکنه. این موجود شیطانی که در واقع در این ستاره پاپ رخنه کرده، حالا در طول تور جهانیش براش حادثه های ترسناکی رو رقم میزنه. این به بررسی مبارزات روانی اسکای میپردازه و در نهایت در یکی از اجراهای زنده خودش به اوج میرسه. در کلایمکس فیلم، یعنی همون نقطه اوج فیلم، همزمان وقتی که اسکای در اوج اجرای زنده خودش هست، در مبارزات روانی شدیدی با این موجود شیطانی قرار میگیره و خلاصه صحنه‌های ترسناکی رو رقم میزنه. و جالبترش اینه که حالا اسکای روی صحنه اجراه و نفرین رو به هزاران نفر تماشاگر منتقل میکنه. خیلی دارک. حالا تازه اینجا نوشته که پایان فیلم اسماعیل 2 نشون میده که نفرین حالا در آدمای زیادی گسترش پیدا کرده و همین ممکنه خبر قسمت سوم این فیلم رو هم پیشاپیش به ما بده. همونطور که گفتم اسماعیل 2 در تاریخ 25 مهر 1403 شمسی و میلادیش میشه 17 اکتبر 2024 به نمایش در اومد. با توجه به داستانی که توی اسماعیل 2 میبینیم، احتمال ساخت اسماعیل 3 هم وجود داره. بریم سراغ فکتا. فکتک. فکت اول، لبخند ترسناک. خب یکی از جنبه‌های به یاد ماندنی که از فیلم اسماعیل 1 و 2 ما میدونیم، اون لبخند ترسناکیه که کاراکترها به مخاطب نشون میدن. حالا تیم بازاریابی فیلم تصمیم گرفتن که بازیگرا رو در یه برهه زمانی بفرستن در مکانهای عمومی و این لبخند رو به آدما بزنن و همین باعث میشد که آدما ترغیب بشن فیلم رو ببینن یا منتظر قسمت دومش بمونن. خلاصه اینم یه ایده جذابی بود برای تبلیغ فیلمشون. جالب بود نه؟ حالا مثلا تو ایران ببین چقدر خلاقانه بازیگر فرستادن خب برو تو کافه فلان به آدما بخند اینجوری. حداقل یه نفرشون اون فیلمو دیده باشه، که قطعا 1000 نفر دیدن، میفهمه به بغلیش میگه، مثلا میگن آقا فلانی این چرا داره میخنده اینجوری، میگه آقا تو اسماعیل این شکلی بوده دیگه. بعد میره طرف فیلمو میبینه، میره تو سینما میبینه، بازیگرشون میرن تو مترو اتوبوس. اینجا باید اسکورت بشن. فکت دوم، استفاده از جلوه‌های واقعی. جالب بدونید که توی فیلم اسماعیل اصلا از جلوه‌های ویژه کامپیوتری استفاده نکردن و برای اون کاراکتر ترسناکی هم که می‌بینیم
از گیریم و ماکت سازی استفاده کردن. عوامل ساخت گفتن که ما با این کار میخواستیم که حس واقعی‌تر و ملموس‌تری رو ایجاد کنیم. فکت سوم، موضوعات عمیق روانشناختی. آقای پارکر فین، کارگردان اثر، گفته که این فیلم از دردهای حل نشده واقعی، آسیب‌های روحی نشأت میگیره و ایشون گفته که من عمدن پایان فیلمم رو مبهم میذارم همیشه، یعنی در واقع همین فیلم اسماعیل 1 و 2، تا مخاطبم رو با احساسی از ناتمامی رها کنم. آقای پارکر فین سادیست داریم، همه جوره میخوای بترسونید. بخندید، با خنده میخوام ترس ایجاد کنم. پایان فیلم رو باز بذارید تا مخاطب احساس ناتمامی کنه. همه جوره میخواسته ترس رو تزریق کنه. فکت چهارم، تعهد سوزی بیکن. جالب بدونید که بازیگر نقش روز کاتر در فیلم اسماعیل 1، خانم سوزی بیکن، گفته شده که صدش رو برای این کاراکتر گذاشته، در حدی که به فروپاشی روانی هم مبتلا شده بوده و خلاصه عوامل ساخت ازش تشکر کردن که توی نقشش غرق شده. منم از شما تشکر میکنم. امیدوارم که فروپاشی روانیت خوب بشه خانم سوزی بیکن. فکت پنجم، اشارات به دنباله. آقا من قبل از اینکه فکت‌ها رو شروع کنیم گفتیم که خب پس اسماعیل 2 رو باز گذاشته که احتمالاً اسماعیل 3 بسازه و خب این احتمالات کاملا درسته، چون آقای پارکر فین اعلام کرده که قراره دنباله جدیدی بسازه که داستان جدیدی رو هم ارائه میده و اون قضیه‌ای که پایان مبهمه و اینا رو شما بذارید اون ابهام برای خودش بمونه. همونطور که توی فکت‌های قبلی گفتیم آقای پارکر فین گفته که این پایان‌های مبهم عمدیه و من میخوام مخاطبم رو در اون احساسات ناتمامی رها کنم. فکت ششم، الهام از فیلم کوتاه. جالب بدونید که آقای پارکر فین قبل از ساخت فیلم اسماعیل یه فیلم کوتاه به اسم لورا هازن't slept هم ساخته بوده که تشابهات زیادی به همین فیلم اسماعیل داشته و خب گفته که من از این فیلم کوتاه هم مثلا الهام گرفتم. حالا اصلا اصولش و درستش اینه که آدما وقتی میخوان فیلم اولشون رو بسازن یه فیلم کوتاه از همون فیلم بلند اولشون میسازن و ارائه میدن به تهیه کننده ها و اینا. مثلا دمیان شزل کارگردان ویپلش و لالالند و اینا هم اینو دیگه فکر کنم همه میدونن که یه فیلم کوتاه از همون ویپلش ساخته بوده و وقتی که خب اون فیلم کوتاهش موفق شد و اینا رفت سراغ فیلم بلندش که فیلم بلندش هم خیلی موفق بود. فکت هفتم، نمادگرایی لبخند. از آقای پارکر فین پرسیدن که خب حالا چرا لبخند رو برای نشون دادن این موجود شیطانی و همین نفرین استفاده کردی؟ ایشون اظهار کرده که خود لبخند نمادی از پنهان کردن درد و رنج درونی آدم هست و مجدد خواسته با این کار به آسیب‌های روحی و سلامت روان یه اشاره هایی بکنه. ولی کاش این کارو نمی‌کرد. این ضربان مسئله خنده بر هر درد بی درمان دواست و قشنگ برد زیر هر وقت ما میخندیم به این فکر کنیم که چه آسیب روانی و روحی زیر این لبخند وجود. فکت هشتم، زاویه‌های خاص دوربین. برای ساخت این فیلم نه تنها نویسندگان، کارگردان و بازیگرا تلاش کردن، بلکه فیلمبردارا هم اومدن گفتن که برای هر پلان بهتره که چه زاویه‌ای رو بگیریم که ترس بیشتری رو به وجود بیاره. و خب البته این یه واقعیتی که همه باید انجام بدن. این در واقع فکت حساب نمیشه، چیزی که اصولیه که باید همه انجام بدن. فکت نهم، انتخاب بازیگران کمتر شناخته شده. کارگردان این فیلم از بازیگران کمتر شناخته شده استفاده کرد به خاطر اینکه به نظرش میومد که اینجوری لبخند بهتر میتونه روی این کاراکترها در واقع عذاب در بیاد و خود اون ترسی که میخواسته از بازیگرها خلق کنه هم واقعی تر میشده. خدایی به نظرم راست میگه. مثلا اگه براد پیت بیاد این خنده رو انجام بده مسخره میشه یه کمی، نمیدونم، مگه اینکه یه گیریم بکنه مثل گیریم کالین فارل و نیکولاس کیج و اینا که تو اینجا فیلماشو براتون میذارم اگه ندیدین. فکت های لانگ لیگز و فکت های سریال پنگوئن. آره مگه اینکه میگم اگه بازیگر معروفی قراره بیاد و نقش
مثلا ترسناک ایجاد کنه به نظرم باحاله که گیریم بشه، مثل نیکولاس کیج. فکت دهم، تاثیر فیلم های کلاسیک. آقای فین اشاره کردن که بجز اون فیلم کوتاهشون لورا هازنت اسلپ، ایت فالوز و د رینگ هم منبع الهامش در ساخت فیلم اسماعیل بودن. No! Get away from me! What? What is it? Get away from me! خب اینم از فکت های فیلم اسماعیل. اگه اسماعیل 1 رو دیدین تماشای اسماعیل 2 رو از دست ندین. اگر هم هیچ کدوم ندیدین که به نظرم ببینید، مخصوصا اگه یه روز تعطیل یا یه جمعه هوس فیلم ترسناک کردین، به نظرم میتونه فیلم های اسماعیل 1 و 2 براتون سرگرم کننده باشه. برام بنویسین که فیلم اسماعیل 1 و 2 رو اگه دیدین دوست داشتین یا نه، و برام بنویسین که ویدیوهای بعدی دوست دارین از کدوم فیلم یا سریالا باشه. فراموش نکنین که ویدیو رو لایک و کانالمو سابسکرایب کنین. تا ویدیوی بعدی هم خدافظ.